باز آزد خواهم بنازدی اصلا ابو شای اومدی تای کوره بی ولی بحث میشه اسم زمان تو میبینی نه کار رسیم نه اختیار داریم من همزون هردمو مال سرکوی خود بینی هیچم دنیسو مال سرکوی به خاطر حضراتی ده آشنا بینگی خشکام مادر بزرگیم و نسول ده واسام روش تیسته باد ده یه نیم ساعت ده باتم ده آتگو میخوام برنده بوش من دستان شما بتونی بسیم زحمت بیشتر ایستی نه اختیار داریم پس چه رونس دست دنده به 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 ماهی ده نه رو شایده بود پس همین این ساعت امیر پرچه راستی حداقل بوی گذروشی خرزیونه تونه دراری نسته بجا این بازش کنم چرا دست نکنم چه داره حالا این موی جوشی مچی ما نیکیسیم اصلا نکنم چه داره حسین دویر بالا یکیده سیلی چرا دست نکنم
آفتاب محسن ها 5 تا ماش 5 تا ها خیلی با چای دستانه که واقعا کجا برش چی سفیدش چیزی بابا برشه بابا شام باشم من نزم لباس Aynen. Klar. محسن هی صافش کو تا اینو بیارم باید جان یه هلیکوپتر کنم. خب محسن آقا تده دوش اومه رو باید بیا اونو بیگو به شانسی مزدهیم خیلی حضرات همکش خومه ماهر بزرگ و نسرو و خودت اینو ده بخاطر اون ماسا من کاری چرا یه خورده موی رو توسی این هم قشن راستی کنی یه خورده خمیر سید رسی کنی ها ای تو ای تو رو بوی یه تو در خدمت نه تونی متون بالا پیاندان زنبسخشی تنان خان برنده به آنشون یه جای دور همین بای او و سر بیاد تا سا هم بی قضا ده ای خبری ده برن چون آنشون کسی مدنی خان برن کسی مدنی خان برن این یه هم تیتری ده سیدای مویلیت یا امروز ده من ساختمون مو برن مخواه سار ده آمادونه دست در نکنی ای تری نه موید میخوام دست در نکنی ای تری تا تو رو بینوتی نه نی تو توی خانه ببین دام ده شو هم حواست خود بود رو بیاونه خرس و پلنج و این داره حواست جمع کن کفتار رو دست در نکنی ترن کارناری باز آزد نه تره زینه بمت نه میتری اینی تو اصلا فنو دام نوتون بالا پیاندان زن بسخشو تنان خان برنده ده بوخت
یا زنه که فهمت این چه ریده سیم زنه دست رو فعلا باز بازد من ای بخشید که روز بسیم زنه قربونه پس چه روزی دست در نکنی ما اجوات این شیء نوجوات دستان که نقشه خود اگر نوعی بیامینه تو رانه بایشی بیان منی تو تو این چکی نوعی همه نوعی بیان کسی نمیده مسئله بزن و من تو باید خودم از جای چی پیدا کنم نه سکنم یا خود خواست بسی سهر کنی نباید دو هفته مسئله ناسامی سیدانیم هیچ نباید بکن تو خوب خبره چی روی چی رسیم
چیزی شویلد ایلی کنی کافیشی نگاه آب به نازه از این نقشه تو بدید کار شو بیم واسم بیاد کنم بگه سکنه بجنم چیزی This riba. Esası nerede ondan? Şöyle. İnşallah hasta değil. Sokuma tadılmış. Bazen xarası seher. Bab şunlar bu بالا. سه شو بیر برام برم نه سکنای یه چینی بینم استوایی بینم یادم توش سخزش مثلا اونا برای تو مردم دورین یای اومد دوزی کرد بزن مارز ببازه پس زای چینی رو قیمش اسمی سپری اینا اشتاق سوی Zamir nasıl pushtim. Push yapıyor ha. Tabii ki zaş olmuyor aslında. Şurayı چیزی بیزنی کنی؟ تویم. چیزی بکنم ولی بندش. حال. Maybe I shove off kilo box. It's super hot. Koçuyatıyım evet var. Koçuyatıyım. Okay, ne? آتمونه وای بیان از آیت یه سی خانه بخشته نیست مثلا دوی بسی کشی مرشون دوم خور شست تخنی که بر شروع بازی کردش
چیه دیگه خلیج رو بیری گای سری شانسم چینه بخورم ایه صابرت آقا پرای بردان شکل طلبه برام چشم جوردن بفروشم خلش نبورم مال اون رو بخرین اتش ایش امتحان تش بلوزه چیه رو میشه سی تو که بایرو نام ابراهیم بیام شو چه فضولی هرچی رو شده بی عمره رو خب هم دست پیاده نکنه دروغان بی خواهد به سر با این سبوزه چیش بیونه سمه امتحان دارم سوا با برن خیلی کنی خیلی بوسی الان یه تسریب خیلی با برن سوا زی امتحان دارم ازیلا آنیست واسه خیلی قصی ها یه سنبی خواهد خوش خود چه تیه işi sahibinciymiş. Bir saat kaldı. Şöyle bir şey.
تو چه؟ سوا رفتیم ساچ دستش در نکنه دست رو با اون بیده در نکنه حالا آن خوبی بید من زن میشه 9000 بره ممكن باخد من الساعات خافت زلالة سوسة لا ناي چه سلام کی خوش تو بشنی هایدشم توی شایومی توی کوربی توی از روز مردم بخش سلچم بابا انتظار چشیم توی ماشالله اجایی بدا خوبی در میسم سلام لا علو تبيني بس خلاص بكشون سيفايدي سيوف تبيني بس اینجا طيب ما مثلا من سردا ما چسی کن بخواد چسی یعنی داي مردم برو قاند روز تا شروع بیا دونم تا شروع بیا بعد تا دامو داي به نوی تا سلام انت شلون شايفين داي ماشالله مصطفی جات yoldaş var. İsim nevi? چه فرمان کنه مش من دتاي من دستاج مصطفی کنه همه چه خدومه داش شایومه داي داش سيتوبا طيب تذكره بابا داش شاي Yani İyi moya oli moy داش شایومه داي خاب خدومه تمام يا شاطر فهم در کلمات ما بچه رو تا جرما الله اشپز جرما فاطمه دام عين ولي ابو كريد ولا تا فيا كوري خراب روز كريستيو وين زداده بيوم تبش فري باينه تاجون بزون neytime temeli. فاطمه موسى Şans nasıl? موسى میگه تانسیسی منو بچه من نرشتم بریم چی داره خلاص işte ben. ها تشكر رئيس يلا تفتح فوقي بابا فايبو جمال خراب لي مطعم داخلي مش زواج ما شاء الله والله ذكي فبياكل يوم سيدو شنو بدي سفاري شي Safari.
دو نصرو پریزا اینه که شانسون اشناسا؟ خویه دای خیلی خراب نمو بیاد؟ نشمی اصلا خوش که من چه موی به ای جرما ببینه بیا مام بسه تا این تخص بسی سهر ما جو سهر رو تیم موفا دادا پاک باکم تیتونی؟ های رو تیم روز برش نرد خواهم سمونه و دانم سهر گیم اصلا جون آن مالکون بیا بگنه بیا باید که نه من من سیستم پیک خواهی او برو پیونده شد دای خراب فاطمه فهم دای توی امالی بیا توی تی بری توی بری روسی بچه تامین درام خراب نبود دستانم شو ای قربون خراب برام به چه موی درام جا پاش بچه دینا بیا یه واسه ماسی تو دای شای اومدی خدا بخدا دایم دستش درد نکنه ماشاءالله خوش دست تو بشار ترسی میجوری نه خوش پیوی تو توی بدم چی دمون آه چه نمود دای خدا اینا او زورو پدام ما میگه ها ملر دیسک پیرنر یا محسن با ما او یعنی گهرم لابی ای سموجه پو ای قربون خبره ماسته بیو ای ماسته خیلی نمیگم ماسته بیو فرسان زورو خوش بید روزه فید مردان بید بام میدا قویه زورو خوش بید بیا ای من تاوده میسی ای سموجه به تیجای تاشو بوین بفروشنی خرابی کنی نه چه دار دای توی باسی بسیار درد دارم ببین توی تای ندرام بود خراب میتی داستی چند خراب انی نشم یک سال چی شنی آوردین دونین؟ جد خراب ای سلیو دای قربونو خراب بره ای رنت آمودی داره قد داره خوب دافتی نه آدم عجایبه بودی خانه در برو او عالی یعنی او ای دار جیت مویدانی شایگون نخوبه حالا رش نمید ای چندی موی من مالشیه که لایک اینو بیندن و ایوان سهر این و این چه شوم او بالا اصلا خلقو چی ما نیست بگو این چه شوم بالا اصلا فاطمه چه برو خامین نزن خامین تو مشکل چه خود بال بخره بوسی من چه به شوبه تو شو راست کی چی بسیار بخره خواهد سینال کنم ساشو مشو برسه مشکل اینو چشم داشت خراب نمونه الهی شد دای همین که خود و سالم و سلامت و من همین الهی شد چیه تمام علی رد چند تایه اما یه در خان بخواب را خواهم خواهد سسر درام هم نخندی یکو هیچ دو اوکی من تمام برم کسی چهار پنج یه خوش پولو ایده تا چی بچه؟ چی میشه مرد جلوم دستت دو چند تا یه دو سه چهار پنج شش هفت تا هشت تا نه تا ده تا یازده دوازده ای مورد درد قشنگ اگر خون نرفتم یه دفعه خلاف خواست بیرون بهتر کپرتون چه نمیسته هشت تا دوباره کنشی شش هفت تا هشت نه تا ده یازده تا چه پوی در دوازده سیزده وای چی منی بی 14 15 16 17 18 تا فاطمه یک کیلو نازش بیارم تا بس مش مشکل تا فعلا اینو تا خوش بیارم راست ناسی بسیار سونی موید ده قشنگ یعنی خراب بود همین موید خراب کنی تو ببین چرا تو همین راست ناسی تو من سینه تا تاش ناسی عجایی نخیر؟ بیار سمی با ناز تا بسش بگیم من دافع چه تمام دوست چنده چند تو صورت قشنگی موید قشنگ استان راست کنی اشتر با مصطفى مشکل خود داشت من نای برو خرابی بود این موید به موید قشنگ
محسن فرخ شو راست این خیلی مایی رکو آه صبح بهتر دوست داری آچه باق کنم سی تو پاشو چه دونه مورو چه خوبه او؟ یه تخم خود ریدم؟ خیلی قیدم من مسلم برید دای نه اینه ده ایش چیدیم مسلم به تا دخم خود رسید نیو بده خوبه ماردا جای دفت ما بود مسلم چه مرونه مسلم ایده ایده دای بجه مسلم در این مسلم بود بجه چه بروه و تو دست دیگه خلام شد و برد بگی نداره تاریخ روزه چرا من دای امام حسین او دام که باید یعنی سا تا دوش صبح ساعت 7 20 دقیقه صبح باورم دای نخوندی نیستی مردم پاسم تو در نام داشت تاق زردیه سکو اجازه مشکله؟ اجازه عجیبه دینا مور نوتse نزایم پاه نوتse ولیش نکنه واتse سال هفتنی و هفت امتحان داد دای دام تمام مثلا درس تا بخونی هیچی نخواه ماسه بکنم بیا ماسه سی فیلم ادامه چند رو تام نخواه چی خواهی رو چی خیلی ماشا ماسه فقط باید نباند رو سمستر اصلا تکونی خیلی نوید جو یک دقیقه زیم او نوی؟ نه بیشتر است 3 دقیقه زیم او آه حتی 6 دقیقه اوی خیلی حالا او هم نه رای باری اونم برسیم سرش بخاطر اون سرش تا کشم همون نه او شنگاه هلا بین نیست میلیون باقیم بریم مورد دمون عجله من زنه نبتشون یه دیگه بهشت کشون آورده زهره گفت کوریا فهم زهره یاد همین الچی بین او از تو رفتیم سیم آتش کشم پای آن کربی خلا دار روز کنسیش مثلا زهره یاد تزاق لامی خونه شد دنیا سر بوله و چیش کرد من احساس بعد استودیو و پشت خیر مکو نه کشکرای قشنگ کشکرای اچ بی بر اله پلی دوی پلی صدا سویلی چی نامی برنامه سمور وصلي الروتاكم هلا انتوا زي ساعه شنو سفرتوا پرزیدان دیگه پرزیدان هر دیگه فرش کنی في الأثناء أبوه طيب قلت له شاي او برش سيدا ها مو سيدا بس المشتاق سیکو کتی کوری کتی یالا یالا همیشه محسن ایده نگاه مای کویا چمه آها مای کوی مای دریا مای کو ای مای و دریا زنده چلار و قند چای ماي مای دریا کتی لور پیا تصاویر نفس قناه دینا دینا نفسش پاشو زرد نمیشه ها تو زرد نمیشه شو ریش کفتی شو اختی و پیاوی ده پیاش دیمون دیگه خیلی بخوام برا سرفونه بودم هیچ کاری باش تو رفتیم کلو بهونه پیا های سرمن کوره گوشتون چله شروع بالاه در مکان اینه بس لازم بتشن کلو سر یه جرم سیب جیمان مسلم وين ساشي تبعش ما تعرف شو كيس فهمی الحين اشکاف اون یه تن خاک می بالا نه خاک می خود بینه هنا ما دايم یه دیر خیلی تمام قلب رو بچه يقوم بياوني دیگه رمونی هر عشان بتخويا بابا ارزشی مثلا يا شو خويا نبی يا سيش امالوبي يا بابا ها باشي خم خطير يدك خلاص موصل جواب جدي اصلا چه راست چه خریدین ما جواب اه ها سو امید خان توبه توی احساس میتونم باش باش اجازه سریع خیلی تمام سریع چی نه چه های دای خادی خب هم سی چباب هم تسی سوپنی همین سوپنی زیاد هم نونو زاد خوبی او دافع اوکی یه اونی میخویم حالا که سراغ دیگه تا زیاده نه
حالا مدین میخوای در کنم موسه یکی حالا اصلا ابریسه آمونی تازه بخاطر من موسم به چه خرات تا داره yok ki dedim ابریسه اینو آمون دکتر تازه مدن نمیدی تو رو نه این میمونه حالا این آن سه تا دنیای این küçük خیلی که آوشیده نمیم یه دار و در ما جواب کنه در قشنگ دونه جواب کنه حالا داشتیم او جدید مثلا افتیامه که پوست مای نبودی پوسه بجه؟ پوسه ساجو یکی از زردی میگیم مثل زمینشو زردی یکی چی بابا تا شرش نمی پوسه خواهی زاش بچه؟ آسه بخواه زاکن بگیم ما اصلا تالا نزیار بگید میمونستم نوزو قشنگ دیدم ده هم زلاله با رویه خلاص صبي خلاص داي بها خالي يعني هسه خلاص بلا يا انت بقدر يشاف من بياونا يتن بوينا جلوسيتو خلاص بلا شعر السلامة يا شباب اولادش بلا خلاص انا هاي خلاص ده يعني عزيز يوم فايدة تلكله بس إنه بدل نبرة روزش کنسی برای چه تشبیه آن خوبه سوستی رو هم سوستی تا اصول ماست اگه ماست رو بسته آسه دونه موت نوسه اصول پایه کوی بی یوما بیا ماشو یوما ای بارو باشه در یوزا چیزیم من استاد ماست پایه بیتا راش مایلی دیره نزیانه ماست میگو این قرم رو اشعه رو باید از در روز خیلی خانم تیمور یکم دای پر ردی کنید بتره از در روز هلا دارن یه رو خم خود بری رو اشعه بمونه بری به ما خوبه که نیست مویل جقی هستن صفای جوستیم ولی چی داریم آزان خلا دای بخش خیمه چی خواب جوستیم و ماست نمیگو چیگه اشعه اما گفت به تامین بسیار جای منی واسه چی کنه چیره خلا دار روز کنسی که افتادیم بیرون بیشتر چیزی نبودیم حالا شما سامویج لوسی تو خلا دار به چه تشبیه حالا خوبی خان دای انی شد جوبی بزدری با خال بسی بکره تو دار فرستای بیاونه همون جرم سی خمه خوشم دادن جرم سی نه او داشتن شوده چیزی زاشت خود در هزا اوی آبویو رو پاسو کنش نتی تیزای نتیش نیدیو باش رفتم نداری آره نمازی لاله
استاغو بيه فاطمة وين بس أكون بقرأ في القرآن ها ده موسى مرزية نبي ده هذا أنا فاطمة هو السجارة Massa kendi var. Ben de sapıtlarım da. Benim hastadım. Benim olsa masa ısmarç. İyi şey böyle. It's better gel more. Essa نوید خورا نویدك فاطمة أنا جاي. فاطمة من البوشقة بوشقة بوتي تصيبه فهم تنجي درسين كي سكرو بس مني سباقات. مثلي أتمنى. ساكت تصيبه بوشقة تابي بس عشان بيجي زافي ده شو نخي نعم. زاد هرم بتو نازي دمرت ماشي بيزن جو میری کنم سکتان میده دارم خونم پاس کنم نوید Ja, så tar jag barnen, ja. Så jag tänkte att det var kärnor, det är som sen har varit det. خريب الجدي اما بيعونت من بدك يري رو بقى سيت زالي شتم بارتين دوش بس انت خوش دروغ میازی. هتسوي ستلاقي رو بی؟ هر چه یه زای همه زای، هر چه همه زای هیچ زای. ره جدید تاسه تسوي. بخل نوش جونه بخل تمام داریم مثلا. فاطمة دات بين اسكن دورو فين دايلون بعد خط موصل ده آب بيت على إسرائيل كنا رو شنو؟ بيت اسكن دورو بيشن فوق المعزتي كنت طمني كنا أي طول بيدان بني بشوري رو عزيز زي ده باشتري
باید تا یه لباسم شروع اینجا کنم دستم دست آروم هستم کامل سش بخص الشمسية فرصة تسمع الكلام شو ده الناس هذا ما استكان سوى